باز میگه قرآن شفاست. قرآن شفای قلب میکنه، عقیده تا درست میکنه. اگرچه در ظاهر هم دم انداختن کلمات قرآن کریم الله ای برکت انداخته که تو را شفا الله بده، لیکن اصل معنای شفای چیست؟ عقیده. خلل یا نقصانی که در عقیده داری توسط قرآن اصلاح میشه. دمی چند روز؟ 3 روز میشه. دمی 3 روز راستیتان بگوید چقدر اصلاح شده عقیده ما، چقدر اصلاح، خصوصا او برادرایی که جدید در حلقه درس شامل شده، چقدر برای تو معلومات حاصل شده، درک کردی حقیقتا برای تو. از او خاطر قرآن میگه. باز چی میگه؟ و هدن، برنامه مکمل راهنمایی است، برنامه هدایت است. انسان چه قسم زندگی در دنیا اختیار کنه، چه قسم زندگی بکنه، کدام طرف روان است، این برنامه هدایت کیست؟ قرآن کریم. و رحمت للمؤمنین، کسی که قرآن برنامه هدایت خود جور میکنه، مکمل عمل به قرآن میکنه، آل موجب و ذریعی کیست؟ رحمت الله. خوی برای کیست؟ برای عام مردم یا برای مؤمن؟ مؤمنی که قرآن عمل کرده، مؤمنی که قرآن عمل کرده. در مقابل شک و تردد موعظه، توسط نصیحت قرآن قلبت اصلاح کن، شک و ترددی تا دور کن. قرآن شفاست. خلل که در عقیده پیدا شده و توی اعراض داری، روگردانی میکنی، این را علاجش بکن. بعد از او تو جدال میکنی، بحث میکنی، نکو بحث. برنامه هدایت قرآن است. آرا و نظریات خدا پیش نکو به مردم، از قرآن دلیل بگی که قرآن چی میگه. 4م، عمل سری کتاب الله بکو که ذریعه رحمت الله است. هر 4 مرض گم میشه. بعد از او الله چی میگه؟ این بشارت، این آیت هم میخوانم که شما مشترکین درس قرآن یکمی خوش شوید. قل بگوی پیغمبر علیه السلام، بگوی اعلان بکو به امت خود، به اون مردمایی که شفتگان قرآن کریم است، محبت با قرآن داره، بری از وای اعلان بکو. چی بکو؟ بفضل الله، بفضل الله تبارک و تعالی، و برحمته، برحمت الله، فبذلك، بمی فضل رحمت الله چی بکنی؟ فلیفرحوا، باید خوش شوه. در امتی تو همی مردمایی که فضل و رحمت الله را فرا گرفته یابد، اظهار خوشحالی بکنه، بسیار خوش باشه. الحمدلله ما خوش هستیم. لحظه ای که در درس قرآن تیر میکنیم خوش هستیم. فضل الله عبارت از چیست؟ قرآن. رحمت الله چیست در اینجا؟ فهم قرآن است. چی است بگه؟ فهم قرآن است. کسی که قرآن و فهم قرآن برش نصیب شد، فبذالک بینمی فلیفرح، باید خوشی اظهار کنه. چرا؟ هو امی فضل الله و رحمت الله، قرآن کریم و فهم قرآن کریم، خیر، خیلی بهتر است، مما یجمعون، از آن چیزی که کل مردمای دیگر جمع میکنه. امروز که هر کس در هر دایره و دفتر و دیوانی خود، در هر سرک و عرده و بگه زمینی خود جمع کرده رویست، هر چیزی که جمع میکنه الله میگه از کلش کرده که قرآن و فهم قرآن چیسته؟ بهتر است. خوشحالی برای ما هست یا نیست؟ مردم ها خرفت طرفی کاری خود، شاید تالی را 1 لک و 2 لک افغانی هم کمایی کرده باشه، خب قرآن میگه از کلش کرده ای چی هسته؟ خیرون، بهتر است. چرا؟ و 1 لک 2 لک گاهی غم جانش میشه، سعی که دزد رایش گرفت، ایام سختی سری 2 لکت زد کشته. لیکن این خیری است که قطعا کسی از پیش تو گرفته نمیتونه. هدایت برات میکنه. علاج امی گمراهی ها را کی میکنه؟ بگوی الله تبارک و تعالی میکنه. از او خاطر هر کدامشه راهایشه، علاجشه الله تبارک و تعالی برای ما بیان کرده. ضرورت قرآن براتون معلوم شد یا نشد؟ که راه علاج تمام بدبختی ها کیست؟ کتاب الله جل جلاله. اهدنا الصراط المستقیم، هدایت که ما را رای برابر، صراط مستقیم، رای راست میگه، خالی از هر نوع کجی، که در او کجی نباشه، در اونجا کدام خلل نباشه و یکی در مقصد تو را برسانه و او را در میانه باشه، نه افراط داشته باشه نه تفرید. اینی رای چی میگه؟ مستقیم میگه. ابن عباس رضی الله عنهما میگه رای مستقیم عبارت از دین اسلام است. تفسیر مدارک نوشته میکنه رای حق، یعنی هر رایی که ثابت است، واقعیت داره، امور رای مستقیم گفته میشه. علامه آلوسی صاحب تفسیر روح المعانی میگه عبادات، اعتقادات، معاملات، سیاست،
تمام اموری که در دین گنجانیده شده کلش به نام صراط مستقیم یاد میکنه. و بعضی علما میگه که صراط مستقیم عبارت از چی است؟ قرآن کریم است. لیکن در آیات قرآن کریم صراط مستقیم چی را گفته؟ چند چیزه؟ 4 چیز صراط مستقیم در قرآن کریم گفته. اول توحید، عقیده یکتا پرستی کی را؟ الله متعالی. میکشیم سوره مریم آیت 43 را که با آیات ها ثابت شود که صراط مستقیم کدام است. بعد از او کسی که اینی راه روان است در صراط مستقیم است که نباشه نیست. از آیت 41 شروع میکنیم که مطلب حل شود. الله میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واذکر یاد کو پیغمبر علیه السلام بیان کو یاد کو فی الکتاب در قرآن کریم ابراهیم علیه السلام داستانش واقعیش که سبب هوشیاری و بیداری مردم شود، مردم حقیقتا را درک بکنه. ابراهیم یک شخصیت است، یک انسان است، در مقابل دولت، قوم، پدر کلگی قیام کرده، لحاظا نمیکنه که پدرم است قومم است، لحاظداری نداره. چی میگه؟ انه کان صدیقا نبیا، یقینا ابراهیم خلیل الله راستکار بود، زبانش عملش بالکل راست بود. چیزی را که میگفت خلل ملل دیگه موجود نمیشد. نبیا پیغمبر بود، مردم به دعوت توحید الله دعوت میداد. اذ قال لابیه، اول دعوتش برای پدر بود. در آن وقتی که قابل یادآوری است که میگفت برای پدری خود یا ابتی پدر جان لما تعبدو، چرا عبادت میکنی ما او چیزی را لا تسمعو که تو نمیشنو، چیزی را لا یسمعو که چیزی را نمیشنو، ولا یبصرو چیزی را نمیبینه، ولا یغنی دفع نمیکنه عنک از تو شیئا چیزی را. چرا عبادت میکنی؟ سجده برای ازو میکنی، در حاجتهای تاواز برای ازو میدی. بت میشنوه، بت میبینه چیزی را از تو دفع کرده میتونه. الله تبارک و تعالی مثال او کسایی که بغیر الله در دیگه طرف آواز میده، مثال از وارم باز در سوره عنکبوت برای ما بیان میکنه. قبر میشنوه، صاحب قبر میشنوه، خب میبینه از تو چیزی را دفع کرده میتونه. صاحب قبر خو انگلیسا گرفتن به نام آثار قدیمه کلش لوچ کردن، اما قبرهای اولیای ما رم من تانستن یا نتانستن. خب مردما میگه وی نمیبینی که در طرف چارقلا میری اینجا از چارای حاجی یعقوب تیر میشی اونجا چی میگه؟ شهید است در بین سرک، کسی ورداشته نتانسته. در قلای مراد بیگ یک کلان بگندیسته او را بلدوزر نورداشته. ما بار تقاضا کردم که همی شاروالی بلدوزر را در دستی ما بده که چطور میوردارم. باز اگر الله کرامتاً به او بنده خود همی بنده نیک باشه، او کرامت در اختیار کیست؟ این مانا را نداره که بس دیگه ای حاجت رواست تو در مشکلات برش آواز بده. او خود الله عزتمندی یک بنده خود ظاهر میکنه. مرده صحابی را مشرکین میخواستن به عزت بسازه، گوزنبور الله پیدا کرد، کسی نزدیک شده نتونه. این کرامت تاثیر کی ظاهر کرد؟ الله. آیا صحابی میتونست ولی حاجت ها را دفع بکنه؟ کلا قطعا نه. پیغمبر نمیتونه دیگه کس چطور بتونه؟ باز چی برش میگه؟ یا ابتی پدر جان اینی قد جانی. او خبرش میگه پدر چی میگه؟ چقدر جالب است. پدر برش میگه تو از من پیدا شده، بچه مستی، چرا این گپا برای من میگی؟ آلیا مامی تو رست یا نیست؟ شما اولادا که میری که در پدر و مادر میگی، مادریتان که میگه برو سخی صاحب تو را پرچه کنه، تو برش میگی که مادر جان سخی صاحب پرچه کردن نمیتونه. و این که بیکار هم نیست که هر کس پرچه کرده بره. این کلمه شرک است نعوذ بالله. این نسبت به سخی صاحب کردن غلط است، نادرست است. باز چی برات میگه؟ بره یک روز در مدرسه رفتی در ترجمه عالی برای من ملاقات خدا دیر کردی. اما تو میگه نمیگه. شما مثل دلیل ابراهیم خلیل الله واره دلیل برش بگوید. ابراهیم خلیل الله پدر گفت بله تو خود پدر هستی، مقام و منزلت بسر و چشم، لیکن یک امتیاز است تو دارم. و کدام امتیاز است؟ یا ابتی پدر جان اینی قد جانی، یقینا بر ما آمده من العلم از علم، یعنی وحی آمده. ما اوتر وحی لم یأتیک که بری تو نامده، ما چیزی را حاصل کردم که تو حاصل نکرده ای، مرا ملامت نکن. تو هم به پدر و مادریت بگو که ای پدر جان من امروز در یک حلقه درسی رفته بودم که تو نرفته ایده او، اگر تو بری از ما که خیلی پیشتاز میشی. فتبعنی، پس اتباعی مرا بکو.
گفت فقلدنی، تقلید مرا بکو. گفت یا فتبعنی، چرا فتبعنی میگه ابراهیم خلیل الله؟ میشناسی؟ یعنی اگر دلیل برات پیش کردم تابعداری مرا بکو. دلیل اگر پیش کردم، اگر دلیل نباشه بس تابعداری مرا نکو. فتبعنی، تابعداری مرا بکو. عهدی که برات راهنمایی میکنم چی را؟ صراطا سویا، راه درست و برابر که صراطی چی است؟ مستقیم است. و کدام است؟ یا ابت لا تعبد الشیطان، اطاعت شیطان نکوی پدر جان. ان الشیطان، یقینا شیطان، کان للرحمن، او بذاتی مهربان هم، عصیا، نهایت نافرمان بود. این کار نکو. باز چی میگه؟ یا ابت اینی اخاف، مخو میترسم، برای دلسوزی برات میگم. ای دشمنی ندارم، پدرم هستی. ما اینمی قدر بادی سبک نمیخوایم که در چهره مبارکت بخوره. من حیث پدر قابل احترام هستی. ترس دارم این نصیحت که برات میکنم، این گپا که میکنم از روی دلسوزی است. چی دلسوزی است؟ اینی اخاف، من میترسم، ایمسک که برسه بری تو عذاب من الرحمن، عذاب از جانب الله در دنیا یا آخرت. فتکون، تو میشوی للشیطان، برای شیطان، ولیا، یعنی قرین و همراه در عذاب. قطعی شیطان یک جای. قال، پدر برای چی میگه؟ اراغب انت عن آلهتی، تو رغبت کننده استی، میلان کننده استی از عن آلهتی، از معبودای ما. ایگه بارا نوگه پیدا کردی. آلی شما را چی میگه؟ آلی تو میگی که زیارتا چیز نمیتونه. این پدر و بابای ما خیر مشرک رفته، این غلط میگفت. همین گپا میزن نمیزنه. اونجا هم گفته بود به ابراهیم خلیل الله، یا ابراهیم، چی طور میگه برش؟ دلیل خود ندارنی؟ پدر دلیل نداره. ابراهیم خلیل الله میگه با دلیل تابعداری مرا بکو. خو میگه که با دلیل من ثابت میکنم که گپی تو غلط است. عالم پدر و مادر اولاد خود همین طور میگه. نمیره که از ملا پرسان کنه که ملا صد بیگاه دختر محمد از یک ترجمه اینی گپا گفت. در این مورد شما چی دلیل داره که ما او را چی بگویم؟ اینطور نمیگه. چشما را میکشه، دیگه قدمت از خانه بیرون کنی دو پرچیت میکنم. همینطور میگه نمیگه؟ پدر ابراهیم خلیل الله همینطور گفت. لئن لم تنتهی، اگر من نشدی از این گپای وابیگریتا، این گپای وابیگریتا گفته رایستی برای من، لارجمنک، خامخا سنگسارت میکنم، و اجرنی. دیشو او تو دور کو خود از پیش من. ملیا یک زمانه را این گپا را گفته رایستی. من تو را ماندن نیستم دای پالوی خود. این گپا را میگی، گپای وابیگری را میگی. ابراهیم خلیل الله داستان شمیر کم است. جنجال قطعی پدر پیدا میشه، جنجال قطعی قوم پیدا میشه. جنجال روزی فرا برسه که شب تا صبح گریان کنی. روزی فرا برسه که بگو یا الله چی گناه کرده، از وقت نماز خوب میخوانم، از وقت پابند سنت هستم، از وقت اخلاقی خوب دارم، از وقت روش خوب دارم، از وقت عقیده خوب دارم. چی گناه کردم که مردم کلگی مرا تهمت میزنن؟ باز نمو وقت درد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باز برتان حاصل میشه. او وقت باز میدانه تا وقتی که در این مرحله نرسیده یقینا درد پیغمبر را درک کردن نمیتونه که پیغمبر چه قسم دعوت داده بود و چه قسم سختی ها را متحمل شده بود. آل خو اسلام مفت به ما آمده و میگه مسلمان هستیم. الله اکبر. زمانی که در اللهم صل میرسه و میگه علی محمدin، همین سختی های پیغمبر را در ذهنتان بیاره که یقینا الله رحمت کو سر پیغمبر. یک نفر بود در جامعه، یک دم بود پرست کار میکرد، دعوت میداد. کدام سختی سر عالم ما آمده، سر ما آمده؟ آیا ما پیزار ما از خون پر شده؟ آیا در گردن ما نعوذ بالله شکمبه انداخته شده؟ آیا قطی سنگ در کوچه ها دوانده شده؟ این العلماء ورثة الانبیاء. علما وارث چه رقم وارث پیغمبر است؟ حلواخوری میکن؟ اونجا باز میفهمه این مرحله اگر عقیده پخته پیدا کردی یقینا این رای دعوت ادامه دادی، این گپا سرطان آمده نیست. این سری خود لازمی بدان. پدر از خانه میکشته بدان، خاله ماما کلگی تعنه برات میده. این را خوب بفهم. قوم خطتان این نمیتور برش میکنه، میگه زنده و مرده ما
از ما و تو باز جداست. این را بدانید اگر واقعا به نقش و قدم کی روان شده، یقینا در ملت ابراهیم خلیل الله بود، امت محمد رسول الله بود. این گپا سرتان آمده نیست. این تهدیدا براتان میشن. این تهدیدا در موبایل برات میاد که 1 ساعت باقی مانده، 1 ساعت فرانده میشی. به هزارها به صدها همینطور سخنا و مسجا به خودم آمده، تهدید شده که 1 ساعت دیگه وقت داری، خود نگاه کن. من گفتم 1 ساعت نه، 1 لحظه. خب من در اختیار الله قرار دارم، نه در اختیار تو. اگر الله مرگ مرا مقرر کرده، علی الرأس والعین، الحمدلله که در این راه بمرم و به این نام بمرم. دیگه چه آرزو داریم؟ زندگی انسان که هر قدر زحمت میکشیم برای چی میکشیم؟ برای ازی میکشیم که ما در راه غیرت دین بمریم. از این کده دیگه بهتر گپ در کجاست؟ خب شما متانت و قوت پیدا کنید برادر و خواهران. اول تهدید از طرف پدر و مادر است، قوم است، خیش است، اقارب است. این حالتا سرتان میاد. اینطور حالت بیا که شب تا صبح گریان کنی، که ایران مانده باشی که یا الله من چی گناه دارم، چی جرم دارم، من خیرخواهی مردم رو میخوایم و مردم مرا سنگسار میکنن. چرا؟ این را بدانید. خود چی بگویه در مقابل همین مردم که تهدید میکنه، بد میگه، راه را یاد بگیره، راه دعوت را یاد بگیره. ابراهیم خلیل الله چی میگه؟ او شخصیت بزرگوار حنیف چی میگه؟ قال سلام علیک. این سلام ازی نیست، این سلام متارکه است. پدر جان دیگه من خود نصیحتی خود کردم برات، او که تو نمیپذیری موت با هم جدا، موحد و مشرک با هم یک جا شده نه. سلام علیک، سلام برای تو چی مانا؟ ای موت با هم جدا شده بس است. سیسته که دی نسب پدرم هستی، اما مهم نسب نیست، مهم چیز عقیده است. ما را که متحد و برادر میسازه کی میسازه؟ عقیده میسازه، نسب نمیسازه. از او خاطر میگه ساستغفر، بازم بنابر پدر بودنم بخشش طلب میکنم لکه برای تو. اینجا مراد از بخشش طلب هدایت است. از الله دعا میخوایم که تو را هدایت کنه. انه کان بی حفیا، الله ایما خود سر ما خیلی مهربان است، شده میتونه دعای ما در حقی تو قبول شود. آخرین که پدر چشما را سرطان کشید کدام را داره؟ دعا کردن. کدام دعا؟ دعای هدایت. دمی ترجمه قرآن دمی وقت آخر دستی تبالا که یا الله پدر و مادری مرا هم هدایت کن، برادری مرا هم هدایت کن، همشیره مرا هم هدایت کن، کاکا و مامای مرا هم هدایت کن. انشالله دعا قبول میشه. یک روز است که امین پدر قدری تو را بکنه، از کل بچه ها کده تو را قدر بده. چرا؟ حقیقت در کده فهمیده. برات میگه که بچه‌م یک اولادم تو بود، واقعی اولاد بود. مادر قدری تو را بکنه، قوم قدری تو را بکنه، کاکا این روز هم میرسه. همین تو روز میرسه که یقین به الله بکو که آنقدر دوست داره که نمیخواه که همی ادنا گپی کدام یک برگ درخت سری توی اصابت، گپی حق. و اعتزلکم، ما از شما جدا میشم، و ما تدعونه، و از دو معبودایتان که شما آواز میدی من دون الله بغیر از الله در وقت حاجت و تکلیفایتان. و از کی طلب میکنم؟ شما بری از امون معبودای نام نهاد و قبرایتان طلب کنی، بتایتان طلب کنی. ابراهیم خلیل الله چی میگه؟ و ادعو ربی، من یک الله خدا طلب میکنم، دیگه زور ندارم. ما به مردم همینطور اعلان میکنیم که مردم که قبول نمیکنه بری 1000 دفعه از قبر صدا کنه حاجتتان طلب کنه، ما خو از الله طلب میکنیم. فرقی ما و توی نیست. عسى الله اكون بدعای ربی شقیا، امید دارم که نشوم به طلب کردن از پروردگار خود بدبخت، که از الله خود بخوام بدبخت شوم. نه، الله عاجزی به الله بکنم، باز حاجتی مرا پوره نکنه، بالکل پوره میکنه. به الله خود عاجزی میکنم او الله بالکل مرا از رحمت محروم نمیکنه. در اینجا صراط مستقیم عبارت از چی بود؟ توحید. چی بود بگه؟ دوم عبادت صراط مستقیم است، عبادت یک الله. سورة 36 بکشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. از آیت 34 میخوانیم که خب گپتان واضح شود. ذالک عیسی ابن مریم، این موصوف به صفتهای سابق که ذکر شده. عیسی علیه السلام بچه مریم بیبیست. قول الحق الذي گفتم عیسی علیه السلام سخن حق، الذي هم سخن حق فيه که دو سخن یمترون مردم نظام کردن.
ما کان لله، نیست سزاوار برای الله ایتخذ که بگیره من ولدین، برای خود ولد شریک بگیره. سبحانه، پاکیست برای الله از هر قسم شریک، نه بچه نه زن نه اولاد نه نازدانه، هیچ کسی در تصرفات الله شریک نیست، الله نیازم نداره. اذا قضا امرا، زمانی که فیصله میکنه الله یک کاره که موجود شوه، فانما یقول له، یقینا میگه اراده میکنه کن موجود شو فیکون، موجود میشه. الله به وزیر و مشیر به نایب و به کسی دیگر ضرورت نداره. دلیلش است و ان الله ربی و ربکم، یقینا الله مالک و متصرف اختیاردار امام است، و ربکم اختیاردار مالک متصرف شما هم است. فاعبدوه، یک الله را عبادت کنی. قولی کیست؟ عیسی علیه السلام. عیسی علیه السلام میگه الله مالک و متصرف امام است، از شما هم است، یک الله را عبادت بکنی. چرا عبادت؟ هذا صراط مستقیم، یک الله را عبادت کردن رای چیست؟ رای مستقیم است. یک الله را عبادت کردن رای مستقیم. صراط مستقیم توحید، دوم بگو یک الله را عبادت کردن، سوم دیگه آل عمران و یاسین هم آمده. هم یک تا بس است براتان کفایت کرد. صراط مستقیم قرآن کریم است. آل عمران آیه 101 دوم سورت است، سپاره 4 از آیت 99 شروع میکنیم. قل بگوی پیغمبر علیه السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قل بگوی پیغمبر علیه السلام یا اهل الکتاب، اهل کتاب، صاحبای کتاب، کتاب به پیشتان وجود داره. لما تصدون، چرا منع میکنه بند میکنه عن سبیل الله، از راه الله تبارک و تعالی مردم گمراه میسازه. من کسی را آمنه که ایمان میاره شما نمیمانه، تبغونها، شما طلب میکنی رای الله را، عوجا، کجی و کوری را درش پیدا میکنه، نامای غلط سرش میمانه، میگی نری که وابی میشی، نری که تو چی میشی؟ یهودی و نصرانی میشی. امی گپا هست یا نه؟ در او زمان اهل کتاب بود، امروز ملا و پیراست. کدام ملا و پیرا که دشمنی با قرآن داره؟ و انتم شهدا، در حالی که شما خودتان علماست میدانه. و ما الله، خیاد داشته باشی که الله نیست بغافلین، بیخبر عما تعملون، از آن چیزی که شما انجام میده پیش الله رفته نیسته. سعی کنه از راه الله منع نکنه. یا ایها الذین آمنو، کسایی که دعوای ایمان داره، ای خبردار، ان تطیعوا، اگر شما اطاعت بکنی، فریقا، یک جماعت، من الذین اوتوا الکتاب، از جمله کسانی که برشان کتاب داده شده، ملاهای گمراه، در او زمان اهل کتاب بود، یردوکم، شما را باز میگردانه، بعد ایمانکم، پس از ایمان آوردنتان، کافرین به کفر، شما را کافر میسازه. یهود و نصارا امروز شما را دعوت میده به کفر میگردانه.